با سلام دوستای نازنین، من نصرالله عطایی از چنل یوتیوب عطایی موبایل در خدمت شما هستم. شما را خوش آمدید میگویم. خب دوستای نازنین، کار عملی ما امروز است در مورد جگ یو اس بی مدل گوشی نوکیا ایکس 2 که این را ما سرچ کنیم و شما با هم که مثلا چطوری را از روی تخت برداریم و چطوری نصب کنیم. دوستای نازنین، چینل ما را یا ویدیوی ما را بیننده باشید. اگر خوشتان آمد لایک کنید، لایک نمایید و در پایین ویدیو یا در پایین چینل در زبان فارسی با گزینه مشترک شدن نوشته است، بالا آن کلیک نموده و در زبان انگلیسی به نام سابسکرایب آن کلیک نموده تو از ویدیوهای جدید ما آگاه شده و با خبر شوید. دوستای نازنین، انشاءالله که جور صحتمند باشین، موفق باشین، سرفراز باشین، ما را حمایت کنین. ممنون.